سلام دوستان، امروز اومدیم یه جای خیلی خوشمزه توی خرمشهر. پشت سر منو ببینید، جگرکی. این خیابون معروف به خیابون جگرکی. از ابتدا تا انتهای این خیابون فقط جگر و دل و قلبه کبابی و جوجه کباب سرو میشه. دوستان، در صورتی که از علاقه‌مندان جگر و دل و قلبه و حتی جوجه کبابی هستین، در صورتی که به خرمشهر تشریف آوردین، توصیه میکنم حتما به این خیابون سر بزنید. بوی کباب و نان محلی، فضای زیبا و خیلی تمیز، فوق‌العاده وسوسه کننده است دوستان. اگه قصد اومدن به اینجا رو دارین، کافی اول بیاین زیر پل قدیم خرمشهر یا هم پل آزادی و با کمی پیاده روی به این جگرکی برسید. دوستان، ممنون میشم جهت حمایت از من لایک و کامنت بذارید و اگه هنوز عضو کانال من نشدید، کانال من رو سابسکرایب بکنید و نوتیفیکیشن کانال یا همون زنگوله رو روشن کنید که به موقع پست های من رو ببینید. لطفاً در ادامه ویدیو با من همراه باشید.
اینجا بیشین خودتون عکس بگیرید.
شیرانی دو تا سلاجا 360 بعد 20 فرنگ 6 ملايين و100 هاي اشكال انا بيارشوا ليه يا خليل محمد جاي مرحبا قاسم احمدی شما قاسم در خدمت میکنم باشیم. امين عندك شاي امين آجاسه اومدم کجا بیام؟ اومدم عزیزم اومدم خوبه شهرستانی هستی شما؟ شهرستانی هستین؟ خیر جگر رو بذاریم خانمان برزخ چنده؟ آماده خوردنی برای مشتری
کنار این جگرکی یه پارک خیلی بزرگ هست و روبروی جگرکی رودخانه زیبای کارونه که شما بعد از خوردن جگر میتونید اونجا قدم بزنید و لذت بودن در اونجا رو تکمیل بکنید.